USDBN رو شما مشاهده بکنید. به عنوان مثال حالا زمانی که قیمت این سقف خودش رو به سمت بالا رد میکنه یا حتی سقف دوم رو به سمت بالا رد میکنه، دیگه اون پینبارها اونقدر برای ما اهمیت نداره یا در یه صورت برای ما اهمیت داره، در صورتی که پایان اصلاح پینبارها شکل بگیره. ولی پینباری که اون بالا تو سقف الان داره شکل میگیره، خب الان یه درسته. موضوعی که تو لایو بازاریم دیگه، درسته؟ درسته. آینده چهار تام که نداریم، من خودم باشم این پینباری که این بالا شکل گرفته باشه زیاد بهش اهمیتی نمیدم. توی منطقه دم... گرونه دیگه. دقیقاً شما همین نمودار رو خیلی راحت به سه تا قسمت هم تقسیم کنید، مشخص اون قسمت پایین زمانی که شکل بگیره مهمه. مهمه. الان شما فرض رو برین بگیرید قیمت به این صورته و آینده رو نداریم. خب درست یه گام داریم یه پول بک. تازه هنوز اون روند اصلا شکل نگرفته. دیدگاه ما هم سعودیه. اگر این کف همینجا پینبار به ما بده اهمیت داره برای ما، ارزش داره. خیلی ساده است. تو لایو بازارم خودتون هم میتونید خیلی راحت اجراش بکنید. درسته. یه جورایی استاد انگار توی تایم فریم حالا همین یه تیکه روند سعودی رو که در نظر بگیریم، درسته، تقسیم بر دوش کنیم، زیر لول 50% جایی میشه که بازارسازا دارن بازار رو به حرکت در میارن دیگه. درسته. دقیقاً همینجوره. ما هم به خاطر همونه که اسم قیمت گرون ارزون رو میاریم و مداوم فکریم جایی که داریم وارد مارکت میشیم جایی باشه که قیمت ارزون باشه. به عنوان مثال اینجا اگر یک حرکت نزولی داریم، حالا زمانی که اصلاح داره به وجود میاد و بعد از اون حرکت جدیدی که داریم، دیگه نمیگیم این پایین دکمه فروش رو بزنیم. اگر بخوایم فروش انجام بدیم یا توی این محدوده ورودمون رو انجام میدیم یا همون بالا که هستش. درسته. حالا اون کفی که نشون دادید با توجه به همین گذشته ای که همین چند تا کندل رو بررسی کردیم فهمیدیم دیگه که منطقه ارزون کجاست، منطقه گرون کجا میشه. دقیقاً شما این سطح اینجا رو که رسمش بکنید راحت مشخص. بسیار دقیقاً. شما دو تا سطح هم که داشته باشی به این صورت، یه سطح اون بالا یه سطح پایین، درست؟ بله. قیمت اصلاح زده، حتی یه گام و پول بک به سمت پایین هم داشته. اینجا شما توی اصلاحش وارد مارکت شدی که این یه تیکر رو به سمت نزول بگیری. خب درسته. حالا قیمت رسیده به این محدوده پایین، حالا شما یه نفر بیاد این پایین پایین دکمه فروش رو بزنه، خب اینجا کار اشتباهیه دیگه. درسته. هیچ وقت یک محدوده حمایت ما نمیایم دکمه فروش بزنیم. دقیقا. یا دقیقا زمانی که رسیدیم به مقاومت، فرض کنید اینجا یکی بخواد خرید انجام بده، خب احتمالی که استفهام بخوره زیاده. یا این پینبار اینجا خیلی باش اشتباه وارد میشن واقعا. بله. اون پینباری که اون بالا داره شکل میگیره اصلا برای ما مهم نیست. بسیار عالی.